سلام شاگردان عزیز، با شما هستم معلم عارف. درس ششم شیمی. ما آمدیم موضوع ساختن فرمولای شیمیایی. ما در موضوع گذشته ساختن پیوستگی‌های بینایی رو گذاشتیم. پیوستگی بینایی چی بود؟ پیوستگی بینایی پیوستگی که از دو المنت ترکیب یافتند و امروز ما شروع می‌کنیم ساختن فرمولای مرکب‌تر، یعنی که از پیوستگی بینایی بیشتر. اگر شما توصیه های ما رو گوش کرده باشید، پس باقی مانده که یعنی که کاتیون ها و انیون ها رو باید از خود کرده باشید. اگر شما همو بگیم درجه شوی ولی نوکی، یعنی که موضوع گذشته اگر که با دقت گوش و از یاد کرده باشید، یعنی که از خود کرده باشید، پس موضوع امروز ما آسان میگردد، یعنی که آسان فهم میشود. شروع میکنیم. نیترات لیتی چند بود؟ پلوسی یک. نیترات چخلی بود؟ نیترات من NO3 مینوسی یک. نیترات پلوسی یک با مینوس یک میشود اختصار میشود و فرمول خودی فرمول رو بنویسیم لیتی NO3 که این نام چه؟ نیترات لیتی. کربنات ناتری پلوس یک جمع کربنات چخلی بود؟ شما باید از خود کرده باید باشین. کربن ما چخلی بود؟ کربن O3 مینوسی د. یک باید اختصار نمی شود، جا ایواز بکنیم. د پیشی ناتری می آید، یک پیشی کربن O3 که ما گفتم که یک نویسته نمی شود. اینجا شود ناتری د کربن O3 کربنات ناتری. فسفات باری پلوسی د فسفات چخلی بود؟ فسفات PO4 مینوسی 3 جا ایواز کنیم. 3 پیشی باری می آید، 2 پیشی PO4 برای که اختصار می شود. انکه می شود باری 3 گفتم که دی باری پیشی PO4 می آید. اگر المنت از یک تا اگر زیاد باشد آن در درون قوس نوشته می شود، یعنی که قوس میکشیم PO4 بعد دو رو می نویسیم دو مرتبه. اگر یک المنت بود ما در قوس نمیگرفتیم، چه که در موضوع گذشته در پیوستگی بینایی گذاشتیم در قوس نمیگیریم. اما وقتی که اگر که المنت دو تا میشن که از یک تا زیاد میشود و در درون قوس نوشته میشود، مثلا PO4 در درون قوس بعد زائد بری دو تا. سولفات ناتری چخلی بود؟ پلوس یک جمع سولفات من چخلی بود؟ سولفات من SO4 مینوسی د جا ایواز نکنیم. د پیشی ناتری می آید، یک پیشی SO4 که یک نویسته نمی شود. می نویسیم ناتری د SO4. نیترات الومینی پلوسی 3 جمع نیترات چخلی بود؟ NO3 مینوسی یک. جا ایواز نکنیم. یک پیشی الومینی، 3 پیشی نیترات. و گفتم که اگر که المنت از یک تا زیاد باشد در درون قوس بنویسیم. یعنی الومینی در درون قوس NO3 زائد الومینی چند بود؟ 3 مرتبه. یعنی که 3 الومینی یک نویسته نمی شود. کربنات آهن چند میگه؟ آهنی 3 یعنی که آهن پلوسی 3 جمع کربنات کربن O3 مینوسی د 3 باید اختصار نمی شود، جای وضع کنیم. د پیشی آهن بیا، 3 پیشی می رود کربنات. مثلا فعل یعنی که آهن چند زائد کربن د در اینجا از یک المنت زیاد است، در درون قوس می نویسیم کربن O3 چند مرتبه؟ 3 مرتبه. برای اینکه زائد آهن چند است؟ 3 یعنی که فعل د کربن O3 3 مرتبه. فسفات کالی پلوس یک جمع فسفات PO4 مینوسی 3 جا ایواز میکنیم. 3 پیشی کالی می آید، یک پیشی PO4 کالی 3 PO4. سولفات خرومی چند میگه؟ خرومی 3 ولن تا خروم پلوسی چند؟ 3 سولفات چخلی بود؟ SO4 مینوسی د 3 بعد اختصار نوشته جا ایواز میکنیم. د پیشی خروم می آید، 3 پیشی SO4 پس می شود خروم د
از یک element زیاد عزاداری خاص نویسیم. SO4 چند مرتبه؟ 3 مرتبه. 3 مرتبه. سولفات خرومی چند؟ 3 والنتا. نیترات کلسی. کلسی پلوس 2. جمع نیترات NO3 مینوس 1. جای عوض کنیم. 1 پیشی کلسی 2 پیشی NO3. میشه کلسی 1 رو نویسیم. از یک element زیاد عزاداری خاص. NO3 چند مرتبه؟ 2 مرتبه. NO3 2 مرتبه. نیترات کلسی. کربنات خرومی چند؟ خرومی 2 والنتا. خروم پلوس 2. جمع کربنات چقدر بود؟ کربن 3 مینوس 2. پلوس 2 با مینوس چه شود؟ اختصار می شود و مادای باقیمانده را می نویسیم. خروم کربن 3. پس در اینجا شما میتونید که سوال کنید که مثلا در اینجا از یک element زیاد بود چی مثلا ما دادیم قوس نگرفتیم برای تا یا x میشن در اینجا چند میموند؟ 1. یعنی که هر دو اینها 1 میشود و گفتیم که رقم 1 نیسته نمیشود. فسفات آلومینی و سولفات منگان رو با شما بگذاریم که شما یه بار خود را بسنجید. دوم برای یافتن درجه شوی چی رو ما باید به نظر گیریم؟ موضوع آخر ما چی بود؟ یافتن درجه اکسید شوی و یک چند قاعده است که ما باید برای یافتن درجه شوی ما باید آنها را از خود کنیم. یکم درجه شوی هیدروژن در همه پیوستگی هایش با پلوس 1 برابر میشد بغیر از گیدریدها که در گیدریدها هیدروژن برابر است با مینوس 1. گیدرید چیست؟ گیدرید پیوستگی بینری که یکی از آنها چه هیدروژن بوده و در آن درجه شوی هیدروژن با مینوس 1 برابر است. یعنی پیوستگی متال ها با هیدروژن که گیدرید نام دارد. دوم درجه شوی اکسیژن در بسیاری پیوستگی هایش برابر است با مینوس 2 بغیر از افتارده که هنگام با افتار پیوست شدن با پلوس 2 و در پروکسید ها که با مینوس 1 برابر است و در دیگر در تمام بگم ماده ها با مینوس 2 برابر میشد. سوم در پیوستگی هایی که از 3 الیمنت عبارتن ذریعه کاتیون معلومه باشد. چرا که ما گفتیم زمو درجه شوی یا که ولنوکی رو ما باید از خود کنیم برای اینکه اون و در موضوع های منبعه ما در هر یک موضوع استفاده بریم. دوم ذریعه الیمنت ها که ولنوکی دائمی دارن در همه پیوستگی معلوم است، یعنی که دائمی ها عوض نمیشوند. و ای هم اخیران سومه همه ذرات ها در پیوستگی با شما برابر است با 0، یعنی که سومه همه الیمنت ها برابر میشود با 0، یعنی که با 0. چخیل درجه شوی الیمنت ها در ماده ها باید یابیم ما نشون میدیم. کسلات سولفات کسلات سولفات این H2SO4 باشد و چیزی که ما گفتیم همین خود ما بگی سومه ماده ها با چه برابر است؟ با 0 برابر است، با 0 و هیدروژن گفتیم با پلوس 1. سولفور نامعلوم. ما همان الیمنت هایی که درجهشان تغییر یابنده باشد یعنی که اتم مرکزی ما درجه شوی همان الیمنت را میابیم. سولفور گفتیم نامعلوم. اکسیژن مینوس 2 و هنگامی یافتن ایندکس الیمنت ها با ذرات ضرب کرده می شود، یعنی که پلوس 2 یعنی که 2 ضرب 1 2 جمع x جمع مینوس 4 8 برابر اینکه سومه همه اینو برابر است با چند؟ با 0. اگر ما x رو بیابیم یعنی که مدلای یک نامعلومه x رو بردی پیش از برابری پلوس 2 باشد. اگر ما پلوس 2 را بعدی برابری پرتیم مینوس 2 میشود، یعنی که مینوس 2 و مینوس 8 بعدی برابری پرتیم پلوس 8 و هنگامی که علامت ها گوناگون باشد آنگاه طرح کرده میشه، یعنی مینوس کرده میشود برابر دی. اگر عددش رو گیریم 6 گفتم که وقتی که علامت ها گوناگون آنگاه طرح کرده میشد ماده ما و علامت رقم کلان مونیم. مثلا رقم کلان ما 8 و علامت نزدیک چنده؟ چقدر؟ پلوس، یعنی که جای ما چند میشه است؟ پلوس 6. کربنات کلسی کربن 3 سومه همه اینو برابر چند بود؟ برابر بود با 0. کلسی درجه شویش دومیه چند بود؟ پلوس 2
کربن نامعلوم اکسیژن چند برابر بود با مینوسی د. می‌نویسیم اینجا یک هیچ نمیشه یک значит یک ضرب د پلوس د جمع x مینوسی 3 کرده 6 برابر چنده برابر دی 0 یعنی سومای همه اینا برابر است با 0. اگر x رو یابیم x برابر دی پلوس د پیش از برابری است. اگر ما بعدی برابری پاوتیم علامت آن عوض میشود یعنی که چند میشود مینوسی د مینوس 6 بعد برابری پلوسی 6. نه گفتیم اگر علامت ها گوناگون باشد آنگاه طرح یعنی که مینوس شده میشود و علامت نزدی رقم کلان یعنی که پلوس رو میمونیم. چه میشه جواب ما پلوسی 4. فسفیت باری اش PO3 فسفیت باری سومای همه اینها برابر است با چند برابر است با 0. باری چند بود پلوس د هیدروژن پلوس 1 فسفر نامعلوم اکسیژن مینوسی د. می‌نویسیم پلوس د جمع پلوس 1 پلوس x جمع مینوس داره مینوس 3 کرده 6 برابر چنده 0. اگر x رو ببینیم x برابر دی پلوس د بعد برابری مینوس د میشود پلوس 1 مینوس 1 میشود مینوس 6 بعد برابری پلوس 6. یک از راه‌های آسان ما این مدل رو قسم کار بکنیم. مثال مینوس 2 و مینوس 1 چند میشود برابر مینوس 3 جمع کربن پلوس مثلا پلوس 6 میگم پلوس 6 x برابر دی گفتم که اگر علامت‌هامان گوناگون باشد آنگاه طرح میشود یعنی که ای 6 3 رو میگیریم 3 و علامت نزد رقم کلان یعنی که پلوس چند 3 پلوس 3. سولفات مگنیز 4 سومای مادام برابر با چند با 0 برابر است. مگنی در شبیش این دویمیه چند بود پلوس د سولفور x اکسیژن مینوس د یعنی که مگنی پلوس د جمع x مینوس 4 کرده 8 برابر با چند است برابر با 0. اگر x رو ببینیم x برابر دی پلوس د پیش از برابری است. اگر ما بعدی برابری پارتیم چی میشود مینوس د مینوس 8 بعدی برابری چند میشود پلوس 8 x برابر دی گفتم که هنگامی که علامت هامان گوناگون است آنگاه طرح کرده میشود. اگر ای 8 رو گیریم 6 و گفتم که علامت نزد رقم کلان یعنی که پلوس. فسفات آهن 3 آهن پلوس 3 جمع فسفر خیلی ببینید یه بار فرانسوی رو آهن PO4 مینوس 3 چه بود این باید میرم چه میشه فرم PO4 میابیم فرم PO4 آهن چند میگه آهن پلوس 3 پلوس 3 فسفر x اکسیژن مینوس د میاسیم آهن پلوس 3 جمع x اپشن سوما 0 مینوس 4 کرده 8 برابر چند برابر است با 0. اگر x رو ببینیم x رو بعدی پلوس 3 بعدی برابری پارتیم مینوس 3 میشود مینوس 8 بعدی برابری پلوس 8 اینجا x برابر دی که اگر علامت ها گوناگون باشد آنگاه طرح میکنیم یعنی که ای 8 رو گیریم 5 و علامت نزد رقم کلان یعنی که پلوس چه میشه پلوس 5. نکنین ما این موضوع آپشن میمو درجه شده ولی نوکی در کاره برای چی برای فرمولا سازی و فرمولا سازی در کار میشود برای چی برای یافتن درجه اکسید شوی. پس ما باید همه موضوع رو پای در پای باید خوش رو آموزیم. دامدیم نیتریت کالی پلوس 1 جمع نیتریت NO2 مینوس 1 ما باید فرمولا سازی رو باید میریم یعنی که مینوس 1 و پلوس 1 میره چه میشید کالی NO2 در موضوع گذشته گفته بودیم. انا که کالی NO2 در رشته میابیم نکن اول ما باید فرمولا سازی رو بدونیم خوش رو بعد ایدی هم فرمولا رو ساخته چه میبینیم در رشته رو میبینیم. اپشن ما چند بود 0 کالی پلوس 1 نیتروژن x اکسیژن مینوس د پلوس 1 جمع x مینوس د کرده 4 برابر اپشن ما 0.
اگر x رو بیام اینجا x برابر دی پلوس 1 بعدی برابری مینوس 1 مینوس 1 برابری پلوس 4 x برابر دی گفتم اگر علامت ها گوناگون باشد آنگاه طرح یعنی که مینوس کنیم ای 4 رو گیریم 3 و علامت نزد رقم کلون یعنی که چی پلوس 3 نیترات الومینی NO3 3 مرتبه общий суммаш чанд буд 0 алюминий плюси 3 нитроген X оксиген минуси 2 ҳамин се ки мо берун аз қавс навистем ҳамин семон дахл дорад общий дар дуруни қавс яъне ки ҳам дар нитроген дахл дорад ҳам дар оксиген مثلا плюси 3 ҷамъи нитроген агар ҳеҷ чӣ бошад чанд гуфтам якай значит 3 зарби 1 3 зарби X 3x мешавад минуси 3 кара 3 9 карда чанд мешавад 9 карда 18 минуси 18 баробар ди 0 агар x ро бем 3x баробар ди пешай баробари плюс 1 баробар партам чанд минуси 3 минуси 18 бошад плюси 18 мешавад 3x баробар ди гуфтам ки вақте ки аломатҳо гуногунай онгоҳ тар мекунем яки ай 18 сара бигирем 15 плюс 15 минус 15 علامتی رقم کلان پلوس یعنی اگر x رو بیم رقمی که در پیش x وقت میرود مخرج یعنی که پایین میرود برابر خط کسر گفتیم 3 پایین میرود 15 بالا یعنی پلوس 15 تقسیم 3 برابر چند پلوس 5 یعنی که پلوس 5 جواب گیپوخلوریت خرومیت والنت خروم تدوین قوس خلور او بمارد общий сумма 0 خروم چند میگه پلوسی 2 خلور x اکسیژن مینوسی 2 پلوسی 2 گفتم اگر هیچ نباشه چند گفتم یک اگر هیچ نباشه 1 2 ضرب 1 2 ضرب x 2x میشه یعنی که جمعی 2x مینوسی اکسیژن هم 1 تا باشه 1 تا یعنی 2 ضرب 1 2 2 ضرب 2 4 یعنی که مینوس 4 برابر دی 0 2x برابر دی پلوس 2 بعد برابر دی مینوس 2 مینوس 4 برابر دی پلوس 4 میشه dx برابر دی پلوس 2 اگر x رو یابیم برابر دی پلوس 2 تقسیم 2 برابر چند میشه پلوس 1 جواب ما پلوس 1 سولفیت بریلی SO3 общий заряд умон برابر است با 0 بریلی پلوس 2 سولفور x اکسیژن مینوس 2 پلوس 2 جمع x مینوس 3 کرده 6 برابر است با 0 x برابر پلوس 2 بعد برابری مینوس میشود و پلوس 6 باشه مثلا برابری پلوس 6 میشود اینجا x برابر پلوس 4 یافتن در شبیه دوم میدیم چقدر در شبیه الیمنت ها در ایون ها باید یافت ایون مثلا سولفات چقدر بود SO4 که ذره داره ذره چقدر SO4 مینوسی 2 ما در بوکماندا گذاشتیم سولفور X اکسیژن مینوسی 2 X مینوسی 4 کرده 8 برابر چند برابر مینوسی 2 یعنی که در ایون گفتیم یعنی که اینا چرا ذره دارن ما اینها رو 0 نمیگیریم برای خود اینا ذره دارن اگر x رو ببینیم اینجا x برابر دی مینوس 8 بعدی برابری پلوس 8 مینوس 2 خودش بعدی برابره پس عوض نمیکنیم مینوس 2 میستن x برابر دی گفتیم که اگر علامتمون گوناگون باشه تر میکنیم یعنی که 6 میشود و علامت نزد رقم کلون یعنی که پلوس 6 کربنات کربن O3 مینوس 2 کربن X اکسیژن مینوس 2 مثلا x مینوس 3 کرده 6 برابر دی مینوس 2 x برابر مینوس 6 بعدی برابری پلوس 6 مینوس 2 خودش بعدی برابری پس عوض میکنیم مینوس 2 x برابر چند میشه پلوس 4 خلورات خلور O3 مینوس 1 خلور نامعلوم اکسیژن مینوس 2 x مینوس 3 کرده 6 برابر دی مینوس 1 اگر x رو بیم جا x برابر دی مینوس 6 بعدی برابری پلوس 6
اینجا مینوس یک خودش میسازیم. اینجا x برابر دی علامت ها گوناگون طرح میکنیم 5 میشود و علامت نزدیک رقمی کلون یعنی که پلوس 5. سولفیت SO3 مینوس 2. سولفور نامعلوم اکسیژن مینوس 2. x مینوس 3.6 برابر مینوس 2. x برابر دی مینوس 6 بعد برابری پلوس 6 مینوس 2 شدیم بعد برابر پس عوض نمیشه مینوس 2. اینجا x برابر چه میشه؟ علامت ها گوناگون طرح بکنیم 4 و علامت نزدیک رقمی کلون یعنی که پلوس. فسفات PO4 گفتیم چخیلی بود مینوس 3. فسفر نامعلوم اکسیژن مینوس 2. x مینوس 4.8 برابر دی چند آب زد ما مینوس 3. اگر x رو بیاریم x برابر دی مینوس 8 پیش ای برابر اگر بعدی برابر پرتیم پلوس 8 میشه و مینوس 1 بعدی برابر ایده میشه میشه. x برابر چه میشه؟ پلوس 5. نیتریت NO2 چخیلی بود مینوس 1 یعنی مینوس 1. نیتروژن نامعلوم اکسیژن مینوس 2. x مینوس 2.4 برابر است با چند با مینوس 1. x برابر دی مینوس 4 بعدی برابری پلوس 4 میشه و مینوس خودش میشه برای چی؟ برای که بعدی برابری ای اینجا x برابر دی چند میشه؟ پلوس 3. نیترات NO3 مینوس 1. نیتروژن x اکسیژن مینوس 2 اینجا x مینوس 3.6 برابر دی مینوس 1. x برابر دی مینوس 6 بعدی برابری پلوس 6 خیلی مینوس 6 بعدی برابری ای ایوانز میکنیم مینوس 1. اینجا x برابر چه میشه؟ پلوس 5. گیپوخلورید خلور اوی مینوس 1. خلور نامعلوم اکسیژن مینوس 2. x مینوس 2 برابر است مینوس 1. x برابر دی مینوس 2 بعدی برابری پلوس میشه مینوس 1 خودش میسته. اینجا x برابر دی چه میشه گفتیم پلوس 1. علامت ها گوناگون طرح میکنیم ای دو 1 رو گیریم 1 میشه و علامتی نزدیک رقم کلون یعنی که پلوس 1. پرمنگانات منگان O4 مینوس 1. منگان نامعلوم اکسیژن مینوس 2 منگان x. x مینوس 4.8 برابر مینوس 1. x برابر دی مینوس 8 بعدی برابری پلوس 8 مینوس 1 خودش عوض نمیشه. x برابر دی علامت ها گوناگون طرح میکنیم 7 و علامت نزدیک رقمی کلون پلوس یعنی که پلوس 7. این بود موضوع یافتن درجه اکسشوی. یک بار دیگر خاطررسانی میکنیم ما باید درجه اکسشوی ولنوکی را باید دونیم. برای چی؟ برای اینکه در فرمول سازی علاقمندی به حد نزدیک داره و بعد از آن ما باید فرمول سازی را باید بدونیم. مثال باقی مانده ها کاتیون انیون ها برای چی؟ اونها برای یافتن درجه اکسشوی به حد ما لازم است. مثال وقتی که فرمول رو میگوید با چه کنیم بعد فرمولای اونها را باید نویسیم و یافتن درجه اکسشوی. این بود موضوع امروزه ما با آخر رسید. تشکر با دقتتان.